لا تسبوا الدهر فإن الله هو الدهر. دشنام به زمانه ندهید، آه از دست زمانه نکشید، جزع و فزع از دست زمانه نکشید، شکایت از زمان نکنید. لا تسبوا الدهر. ما میگیم که زمانه پستی گرفته، فریاد از دست زمانه. اگر در زمان مغول زندگی میکردید چی میگفتید؟ اگر ما و شما در زمان مغول بودیم که آب نیل و آب دجله و فرات رو به خون تبدیل کردن، اگر در زمان بخت و نصر زندگی میکردیم چه بودیم؟ اگر شاهد جنگ‌های صلیبی بودیم چه بودیم؟ اگر در جنگ جهانی اول دوم بودیم چه بودیم؟ فریاد از دست زمان نکنید. ای به زمان ما و شماییم.